وقتتون بخیر دوستان. خیلی از دوستان کامنت گذاشتن که چرا در این هفته تو پشت سری هم از جان شریف آهنگ نشر میکنیم. ببینید، اول اینکه من یکی از علاقمندهای جان شریف هستم و دوم اینکه جان شریف یکی از بهترین های موسیقی افغانستان است و سوم من به جان شریف خیلی احترام قائل هستم. به تمامی هنرمندا احترام قائل هستم، ولی من واقعیتش جان شریف خیلی دوست دارم و از شنیدن آهنگایش لذت میبرم. امیدوارم که شما هم به تمامی هنرمندا احترام بگذارین و از آهنگایشان لذت ببرین. اصولا سیستم کارم قسم است که سر استیج وقتی که میرم تنها آهنگای خودم میخوانم، به خاطر اینکه عروسی نیست، کنسرت است و تعداد زیادی از علاقه‌مندان عزیزی که در برنامه‌های کنسرتی اشتراک کردن از این موضوع مطلع هستن، میفهمن که مثلا آهنگای خودم میخورم. آهنگ بعدی خدمتتان میخوانم. با این هوای ما جور نمیه، اما بازم میره در مشکلاتی که در آلمان داشتم، مشکلات هوا، البته مشکلات اقلیمی که ما داریم، ما از غم او هوای آهنگ خواندیم، متا بازم براتون میخوانم و شکر که باران نیست. اگر کلتون حالا میگریختیم خوش نداره، ابرار خوش نداره، هفته وقتم در پشت ابرار سیه گم شده، قصه عشق ما سر زبان مردم شده. باران خوش نداره، ابرار خوش نداره، هفته وقتم در پشت ابرار سیه گم شده، قصه عشق ما سر زبان مردم شده. اگرچه رحمت بار خدایی گلانه از جدایی، اگر بارانی از کجایی باشه زندگی به تو درمانده نواییست. باران خوش نداره، ابرار خوش نداره، هفته وقتم در پشت ابرار سیه گم شده، قصه عشق ما سر زبان مردم شده. الهی آسمان تابی باشه، من باید باعث جاری باشه، نمیخواهم ابرار باره، آفتابم ز ابراری باشه. باران خوش نداره، ابرار خوش نداره، هفته وقتم در پشت ابرار سیه گم شده، قصه عشق ما سر زبان مردم شده. باران خوش نداره، ابرار خوش نداره، هفته وقتم در پشت ابرار سیه گم شده، قصه عشق ما سر زبان مردم شده. هفته وقتم در پشت ابرار سیه گم